با عرض سلام خدمت شما عزیزان، میریم سراغ یک قسمت دیگه از آموزش برق صنعتی و برنامه نویسی PLC. تو این قسمت میخوایم بریم سراغ دیتابلاک ها و اونها رو خدمتتون توضیح بدیم که چی هستن کلا و چجوری میشه از اونها استفاده کرد. خب دیتابلاک ها اصولا دستورات منطقی رو نمیشه داخلشون نوشت و برای ذخیره سازی داده ها ما میایم از اون استفاده میکنیم. اگه خاطرتون باشه میمدیم وقتی میخواستیم برای مثال توی مدار فرمانمون از یک خود نگهدار استفاده کنیم اون رو به یک حافظه میدادیم مثل M00 یا هر آدرس دیگه که میشد براش در نظر گرفت. به طور کلی دو جای دیگه برای ذخیره سازی داده ها وجود داره. داخل CPU 3 ناحیه حافظه داره، یکی لود مموریه، یکی ورک مموریه و یکی سیستم مموریه. اون بیت مموری هایی که ما ازشون استفاده میکردیم برای ذخیره سازی همون ذخیره سازی ها بودش که میمدیم براشون استفاده میکردیم. همونطوری گفتیم ما برای ذخیره سازی داده استفاده میشن، روی سیستم مموری هستن، روی حافظه سیستم مموری هستن. دیتابلاک ها برای ذخیره سازی اطلاعات و در لود مموری ذخیره میشن و با فلش هایی که روی سی پی یو نصب میکنیم میشه که مقدار حافظه ای که داریم اختصاص میدیم به دیتابلاک ها و لود مموری رو ما افزایشش بدیم و یک حافظه محدودی دیگه نیستش. هر سی پی یو حجم دیتابلاکی که داره رو هر سی پی یو فرق میکنه که چقدر حجم داشته باشه برای دیتابلاک ها. خب اینا مزایا و معایبی دارن نسبت به سیستم مموری که ما میمدیم توش با استفاده از ها ذخیره سازی رو انجام میدادیم. اینا مزایا و معایبی دارن که باعث میشه توی صنعت بیشتر بیان از اینها استفاده بکنن. یکی که حجم زیاد و قابل توسعه، یعنی شما میتونید با یک فلش متصل که ازش استفاده میکنید سی پی یو بیاین و مقدار حافظه رو افزایش بدید. دو، قابلیت دسته‌بندی و مدیریت داره. مثلا شما میتونید برای سیگنال های آنالوگتون به صورت جدا بیاین یک دی بی یا یک دیتابلاک ایجاد بکنید و مقادیری که دارید، داده هایی که دارید، متغیرهایی که دارید رو بیاید و به نوعی که خودتون میخواید آنالوگ ها جدا مثلا ذخیره سازی بکنید. برای قسمت مانیتور کردن HMI-هاتون به صورت جدا بیاید برنامه ریزی بکنید. قسمت سوم امکان تعریف متغیرهای پیچیده است برای حافظه‌های بیشتر از 4 بایت، به طوری که مثلا شما اگه بیاین از دیت اند تایم استفاده بکنید اینها معادلشون بیشتر از 4 بایت هستش و نمیشه که توی ام ذخیره بشن. برای ما میایم از دیتابلاک استفاده میکنیم و متغیر بیشتر از 4 بایت هستن که میتونیم ما کار ذخیره سازیشون رو انجام بدیم. 4 قابلیت ماندگاری داره و با قطع شدن برق از بین نمیره، میتونه این رو تنظیم بکنه. 5 امکان اختصاص مقدار اولیه برای متغیرها داره، یعنی مثلا شما یک شیری دارید، مثلا یه شیر برقی دارید که میخواید این رو یک اینیشیال ولیو براش تعیین بکنید که مثلا حالا یا باز باشه یا بسته باشه برای مثال. و میتونید برای هر کدوم از متغیرهایی که شما دارید تعریف میکنید، برای فشار هست، برای تمپرچر هست، برای هر کدوم میتونید یک مقدار اینیشیال ولیو در نظر بگیرید. قسمت 5 که گفتیم 6 امکان حفاظت در برابر نوشتن میتونیم براش ایجاد بکنیم، یعنی در مقابل نوشتن این مقاوم میشه و شما نمیشه، کسی دیگه نمیتونه بیاد و چیزی رو اضافه یا کم بکنه از چیزی که شما مینویسید، برای قابل تغییر نیست، فقط رید اونلی هستش. خب عیبی که ما میتونیم اختصاص بدیم اینه که بلوکی که ایجاد میشه باید در سی پی یو دانلود بشه. شما میمدید ام رو توی قسمت مثلا توی اوبی وان ما یه چیزی رو مینوشتیم، بعد میومدیم با استفاده از اون دانلود اون برنامه رو دانلود میکردیم، سیو میکردیم، دانلود میکردیم روی سیمولیشن و استفاده میکردیم یا در سی پی یو. ولی خب اگه بخواید این کار برای دیتابلاک انجام بدیم میتونیم فقط مثلا خود دیتابلاک شما بیایم روی سی پی یو دانلود بکنیم. خب مثلا کردم قسمتاشون خود پیچیده تر هستش، به
صورت فیلم کوتاه ضبط بشه و در اختیار شما دستان قرار بگیره تا یه خورده هضمش بکنید و براتون جا بیفته، چون مباحث پیشرفته میشه و یه خورده درکشون احتمالاً سخت‌تر میشه. خب خیلی ممنون که توی قسمت بعدی ما میایم از دیتابلاک رو استفاده میکنیم و اونها رو اضافه میکنیم توی سیستم خودمون توی بلاکس. اینجا میایم و اضافهشون میکنیم و استفاده میکنیم ازشون توی